این آهوهای ظریف و مینیاتوری جبیر هستند. زندگی در زیستگاهی بسیار خشک و بی آب و علف موجب شده که آنها برای تأمین نیازهایشان به سرزمین‌های وسیع نیاز داشته باشند. پس به طور طبیعی آنها همیشه در تراکم پایین وجود داشتند. جمعیت پایین این گونه را مستعد آسیب پذیر شدن در مقابل شکار توسط انسان نموده است. این موضوع موجب شده در خارج از محدوده‌های امن حفاظت شده تنها تعداد انگشت شماری از آنها باقی بماند. در تمام ایران تعداد زیستگاه‌هایی که بیش از 500 فرد از آنها را در خود داشته باشد کمتر از تعداد انگشتان یک دست می باشد. و یکی از آنها اینجا در پارک ملی کویر است. اما تقریباً در 50 سال پیش همزمان با تحولات جامعه در برهه‌ای از زمان پارک‌های ملی هم دیگر امن نبودند. با سوء استفاده از شرایط به وجود آمده، برخی انسان‌های فرصت طلب جبیرهای این منطقه را تا مرز انقراض پیش بردند. اما دیگرانی که جثه بزرگتری داشتند به طور کامل قتل عام شدند. علفخواران بزرگ دشتزی در مقابل موتورسیکلت‌های تندرو و تفنگ‌های خودکار هیچ جایی برای پنهان شدن و گریختن نداشتند. اما اکنون اوضاع در حال تغییر است. با تلاش‌های حفاظتی انجام شده، جمعیت جبیرها بازیابی شد و حالا اینجا بیشترین جمعیت جبیر در ایران را در خود جای داده است. اما این تمام ماجرا نیست. با کمک حافظان محیط زیست، حالا گورهای ایرانی نیز به اینجا بازگشتند و اینها اولین گورهایی هستند که پس از 4 دهه در طبیعت پارک ملی کویر به دنیا آمدند. کم کم گورها دارند آشیان اکولوژیک خود را در اینجا پس می‌گیرند و همزمان خدمات این گونه به زیست بوم اینجا نیز آثارش را نشان می‌دهد. سایر گیاهان و جانوران اینجا نیز از حضور گورها سود می‌برند و زیست بوم می‌تواند به سمت احیای بیشتر خود پیش برود. این جبیرها به خوبی می‌دانند که زندگی در کنار گونه‌های بزرگتر برای آنها اهمیت بیشتری می‌آورد و زمانی که در نزدیکی گورها قرار می‌گیرند با آسودگی بیشتر غذا می‌خورند. البته می‌دانند که باید حریم گورها را رعایت کنند و با تمایل آنها به آب نوشیدن از جلوی راهشان کنار بروند.
شرایطی که در اینجا برای گورها فراهم شده به آنها اجازه می دهد که به خوبی تغذیه و زاد و ولد کنند. حالا می توان با یک برنامه ژنتیکی دقیق تنوع ژنی گورها را بالا برد و در بلند مدت آنها را تبدیل به یک جمعیت پویا و پایدار کرد. بازگشت گورها به اینجا یک مثال خوب از بازیابی گونه‌های منقرض شده است. این اتفاق به این دلیل قابل انجام بود که طبیعت اینجا همچنان دست نخورده باقی مانده بود و مرزهای امن اینجا اجازه احیای جمعیت گورها را به آنها میداد. اما مرزهای امن مناطق حفاظت شده همیشه نمیتواند پاسخگوی نیازهای یک گونه برای تمام دوره‌های زندگی او باشد.